تا حالا این احساس رو تو زندگیتون داشتین که فکر کنید از بقیه همسن و سالای خودتون تو زندگی عقب موندین؟ یعنی شما الان در هر سنی که هستین، چه 20 سالتونه چه 40 سالتونه، احساس کنید که از بقیه دور و بریای خودتون، از همسن و سالای خودتون تو زندگی عقب موندین و بقیه همه به کلی پیشرفت و موفقیت و خوشبختی تو زندگی رسیدن. همه دارن تو آرزوهای شما زندگی میکنن جز خودتون. اگر جوابتون به این سوال مثبته، من ازتون دعوت میکنم که حتما این ویدیو رو تماشا کنید، چون میتونه کمک خیلی زیادی بهتون بکنه. واقعیت اینه که اکثر ما آدم‌ها وقتی که بچه هستیم یک تصویر خیلی بی‌عیب و نقص از بزرگسالیمون تو ذهنمونه. یعنی فکر میکنیم که وقتی به نوجوانی میرسیم کلی دوست و رفیق داریم و همیشه در حال خوشگذرانی هستیم. بعد به جوانی میرسیم، همون سال اول کنکور قبول میشیم، تو همون رشته‌ای که دوست داریم وارد دانشگاه میشیم. میریم دانشگاه، با عشق زندگیمون آشنا میشیم، درسمون رو به موقع تموم میکنیم، کار پیدا میکنیم، ازدواج میکنیم. بعد به همین ترتیب خونه و ماشین خودمون رو میخریم، بچه دار میشیم و بقیه عمرمون رو با خانواده جدیدمون فقط تو مسافرت و خوشگذرانی و خوشبختی زندگی میکنیم. و این تصور خیلی از ماهاست وقتی که بچه هستیم. اما وقتی که برمیگردیم به بزرگسالیمون، جایی که الان هستیم و نگاه میکنیم، میبینیم که چند درصد از اون رویای دوران بچگیمون واقعا به واقعیت پیوسته. یعنی آیا ما واقعا همون جوانی شادی رو که فکر میکردیم گذروندیم؟ آیا ما تونستیم همون سال اول تو رشته مورد علاقمون وارد دانشگاه بشیم؟ با عشقمون ازدواج کردیم؟ الان وضعیت مالیمون به همون خوبی که فکر میکردیم هست؟ و جواب اینه که اگر بخوایم واقع بین باشیم، برای 90% از ما اینطور نیست. یعنی ما تو هر سنی که الان داریم تا همین الانش کلی تو زندگیمون سختی کشیدیم. برای رسیدن به خیلی چیزها تلاش کردیم، دست و پا زدیم، ولی باز هم بهشون نرسیدیم. باز هم نتونستیم اونجوری که دلمون خواسته تا الان زندگی کنیم. بعد همش به دور و برمون نگاه میکنیم و فکر میکنیم که بقیه همه به اون چیزایی که میخواستن رسیدن. همه خوشبختن، خوشحالن، موفقیت دارن تو زندگیشون جز ما. من امروز میخوام بررسی کنم که منشأ این احساس عقب افتادگی ما تو زندگی چیه؟ آیا این احساس واقعیه؟ آیا واقعا تو زندگی عقب موندیم از بقیه؟ منشأ این احساس به 2 جنبه اصلی برمیگرده. اول، مقایسه خودمون با دیگران، به خصوص با همسن و سالای خودمون. دیگرانی که یا در دنیای واقعی اطراف ما هستن یا اکثرا تو دنیای مجازی ما میبینیمشون، تو اینستاگرام، تو اینترنت، تو یوتیوب. آدمایی که به نظر میاد خیلی خوشحالن، خوشبختن، همسن ما هستن اما به کلی موفقیت دست پیدا کردن. زبان بلدن، بیزینس خودشون رو دارن، زندگی‌های خیلی خوب و رویایی دارن، خونه‌های تجملی دارن، ماشین‌های لوکس دارن. همش خودمون رو با اونا مقایسه میکنیم و هرچی بیشتر اونا رو میبینیم تو فضاهای مجازی، حالمون بیشتر بد میشه. بیشتر احساس عقب افتادگی تو زندگی به ما غلبه میکنه. دلیل دومی که باعث ایجاد این احساس میشه جامعه است و فشارهایی که از طرف اون به تک تک افرادی که عضوش هستن وارد میشه. حالا من میام هر دوتا رو به صورت کامل براتون بررسی میکنم، ببینم چقدرشون واقعیه، چقدرشون واقعی نیستن. آیا میتونیم اونها رو ملاک قرار بدیم برای عقب افتادگیمون یا نه؟
اول برمیگردم به مقایسه کردن خودمون با دیگران، خصوصا در فضاهای مجازی. چون بهتون قول میدم که آدم‌ها در دنیای واقعی انقدر موفق نیستن که شما خودتون رو بخوان باشون مقایسه کنین، یا لااقل تعداد خیلی محدود و انگشت شماری هستن. این آدمای خوشبخت وجودشون توی اینترنت، توی فضای مجازی خیلی بیشتره که همین خودش میتونه براتون سوال برانگیز باشه که این همه آدم خوشبخت که توی اینترنت میبینم، توی اینستاگرام میبینم، تو دنیا واقعی کجا هستن؟ چرا تو دور و بر من دیده نمیشن؟ خودمون رو میایم مقایسه میکنیم با آدم‌هایی که تو فضاهای مجازی میبینیم، تو اینستاگرام میبینیم که بین ما ایرانی‌ها دیگه الان خیلی محبوبیت داره، شده حجت تمام برای زندگیمون. خوشحالی‌هاشون رو میبینیم، خوشبختی‌هاشون، زندگی پرزرق و برقشون، مسافرت‌هاشون، لبخند زدن‌هاشون. اما چند تا نکته رو اصلا در نظر نمیگیریم. اول این که ما فقط لحظات خوبی و خوشحالی اونا رو جلوی دوربین میبینیم. ما که واقعا نمیدونیم این آدم‌ها برای رسیدن به این شرایط چقدر سختی کشیدن، چقدر رنج بردن، چند سال عمرشون رو زحمت کشیدن تا به این جایی که الان هستن رسیدن. دومی که ما میای فقط یه قسمت و یه برش کوتاه از زندگی اونها رو میبینیم، همون چیزی که جلوی دوربین گذاشتن. آیا بقیه زندگیشون واقعیه؟ به همون اندازه که دارن نشون میدن واقعیه؟ یا اونا فقط اومدن قسمت‌های خوب زندگیشون رو گلچین کردن و گذاشتن؟ ما که تا اونها زندگی نکنیم نمیدونیم واقعا چقدر، چند قسمت از زندگی اونها واقعیه. شاید که اصلا 90% فیک باشه، 10% رو بیان جلوی دوربین بذارن. بالاخره همه ما آدم‌ها در زندگی روزهای خوب و بد داریم، خوشحالی و ناراحتی داریم. پس خیلی وقتا اون چیزایی که تو اینترنت، تو اینستاگرام میبینید فقط یه برش کوتاه اون 10% زندگی اون آدم هاست. سوم این که شاید اون آدم ها هم حتی از نظر خودشون از بقیه دور و بریاشون عقب مونده باشن. یعنی زندگی خوب اونها شاید برای ما نقطه اوج باشه و فکر کنیم که خوشبختی همونه. اما چه بسا همون آدم ها هم در زندگی خودشون احساس خوشبختی ندارن. خودشون رو با دور و بری‌هایی مقایسه میکنن که میشناسن و ما اونا رو نمیشناسیم. و بعد همین احساس عقب افتادگی رو نسبت به خودشون دارن. منظور من اینه که نقطه معمولی زندگی هر کسی میتونه نقطه اوج داستان زندگی یکی دیگه باشه. شاید اوج داستان زندگی اونها برای ماست، ولی به نظر خودشون خیلی نقطه معمولی درش قرار دارن. و یه جنبه خیلی مهم داره این قضیه که خیلی مهمه و روش میخوام تاکید کنم. اگه ما بیایم با خوشبختی رو یه نقطه روی اون بالای بالا روی قله کوه در نظر بگیریم، حرکت به سمت خوشبختی 3 تا حالت داره. ما میایم و از دامنه کوه شروع میکنیم به حرکت کردن و برای رسیدن به قله باید سختی ها و فراز و نشیب های زیادی رو سپری کنیم. یه تعداد از ما میان اون وسط راه به خاطر یه سری شرایطی که براشون پیش میاد، یه سری روابطی که به وجود میاد در طول مسیرشون، یه میانبر پیدا میکنن و خب خیلی سریعتر میرسن به قله. ما میگیم که چجوری ما هم که داریم همین مسیر رو طی میکنیم، پس چرا اون زودتر رسیده، چرا ما نرسیدیم؟ در حالی که ما اصلا خبر نداریم که اون یه میانبر پیدا کرده. یه سری دیگه هستن که اصلا کلن به خاطر پول و روابط رو اون قله از اول به دنیا میان. ما اینم نمیدونیم. باز میگیم فقط چرا ما داریم میریم اما اونا رسیدن. و منظور از این حرف اینه که زمان رسیدن آدم‌ها به اوج قله زندگیشون، به آرزوهاشون با همدیگه متفاوته. نمیتونیم بگیم که همه باید در یک زمان مشخص به اوج زندگیمون برسیم. زمان رسیدن به خوشبختی برای آدم‌های مختلف متفاوته و حتی چه بسا اون چیزی که برای اونا خوشبختیه شاید قرار نیستش که خوشبختی زندگی ما باشه. شاید قرار اوج داستان ما یه جور دیگه اصلا بهش برسیم.
یا اصلا یه چیز دیگه باشه. اگه فلانی براش خوشبختی تعریف شده تو خریدن خونه آنچنانی، داشتن یه ماشین لاکچری، شاید قرار خوشبختی برای ما یک جور دیگه تعریف بشه، یک جای دیگه تعریف بشه. قرار نیستش که خوشبختی برای همه یک چیز باشه و در یک زمان به دست بیاد. این که از بعد مقایسه کردن خودمون با دیگران. میریم سراغ اجتماع و فشارهایی که به افراد زیر مجموعه خودش وارد میکنه. توی اجتماع یه سری افراد هستن که به خودشون اجازه دادن برای بقیه تعیین تکلیف کنن که خوشبختی یعنی چی و زمان رسیدن به اون باید کی باشه. یعنی انگار یه چک لیست تهیه شده که توی اون مشخص شده توی 18 سالگی باید درس تموم شده باشه، دیپلم گرفته باشی، تو 25 سالگی باید لیسانس تموم شده باشه، تو 30 سالگی باید ازدواج کرده باشی، قبل 40 سالم با خونه و ماشین تو خریده باشی. اگر طبق این چک لیست پیش رفتی خوشبختی، موفق به نظر میرسی، به تو میگن آدم موفق، اگر نه که تو موفق نیستی. و ما تحت این فشاره که از طرف جامعه داره بهمون وارد میشه احساس میکنیم که آره ما از بقیه عقبیم. در صورتی که گفتم ما آدم‌های متفاوتی هستیم. قرار نیست زمان رسیدن همه ما آدم‌ها به یک چیز یکسان باشه یا اصلا قرار باشه همه ما به یک چیز برسیم. پس این بزرگترین اشتباهیه که ما خودمون رو به طور کامل در اختیار ملاک‌های قرار بدیم که جامعه مشخص کرده که کاملا هم نادرست هستن. و اگه با وجود همه این چیزهایی که براتون گفتم بازم شما احساس میکنید که این حرفا الان درست نیستن یا نه من واقعا از بقیه عقبم، فلانی و فلانی هستن از من جلوترن، باید بهتون بگم که خبر خوب اینه که شما اصلا تو این قضیه تنها نیستین. خیلی ها درگیر این جریانن. شاید من هم در یک برهایی از زندگیم درگیرش بودم، شاید هنوز هم در یک چیزهای درگیرش باشم. این قضیه احساس عقب افتادگی مختص شما نیستش، عمومیت داره. و شاید بشه بگیم که بزرگترین کمکی که میتونید به خودتون بکنید برای که بر این احساس غلبه کنید و اینقدر خودتون رو مدام ملامت و سرزنش نکنید، احساس سرخوردگی نکنید، اینه که همیشه به خودتون یادآوری کنید و بگید که لااقل مهمترین چیزی که من میدونم درسته اینه که قرار نیست زمان رسیدن من با زمان رسیدن فلانی یکسان باشه، یا قرار نیستش که خوشبختی زندگی من دقیقاً عین خوشبختی زندگی فلانی باشه. و مهمترین چیزی که میتونم صمیمانه در آخر این ویدیو بهتون بگم اینه که هر موقع احساس کردید که دیگه خیلی از بقیه تو زندگی عقب موندین و این احساسه داره شما رو سرخورده میکنه، یه چیز رو مطمئن باشید و اونم اینه که برای بعضی ها نقطه اوج داستان زندگیشون در همون آغازه، اما برای بعضی های دیگه نقطه اوج داستان پایان داستانه که رقم میخوره. به قول معروف اگه هنوز خوب نشده چون که هنوز تموم نشده. امیدوارم که بتونید بعد از دیدن این ویدیو یک کمکی سمت و سوی نگاه کردنتون رو به خوشبختی و ملاکی که برای خودتون تعیین کردین تو زندگی تغییر بدید.